صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله الصلاة والسلام على رسول الله، اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. السلام علیکم هموطنان عزیز، آنها که صدای ما را میشنوید. به نام خدایی که جان آفرید، سخن گفتن اندر زبان آفرید. این بار دیگر الله سبحانه و تعالی فرصت داد تنی صحت خاطر جمع به شما عزیزان هم صحبت شدن. موضوع ما درباره یعنی خدمت پدر و مادر بود. الله سبحانه و تعالی این چنین در چند جای قرآن کریم و ما شما وصیت میکند. در یعنی سوره لقمان آیت 14 الله سبحانه و تعالی برای ما شما مرحمت کرده، میگوید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و وصینا الانسان بوالدیه احسانا حملته وحنا علی وحن و فصاله عامین فاشکر لی ولوالدیک و الی مصیر. صدق الله العظیم. الله سبحانه و تعالی در این سوره لقمان به ما و شما نصیحت کرده، میگوید که ما امر کردیم که فرزند انسان با پدر و مادر چی یعنی خوبی کند، پدر و مادرش یعنی مادر خدمتش به جا بیارد. یعنی میگد برداشت، میگد مادر شما را در شکمش وحنن علا وحن، مشقت بالای مشقت، یعنی 9 ماه ما در شکم مادر چی حیات بر سر میبریم. یک عالم است که عالمی بی وکم، مادر بیچاره ما شما را میبردارد. بچی انشاءالله کمبودی ها، بچی کمخونی ها، بچی یعنی تشویش، بچی دشواری ها، بچی وزمینی ها ما شما را انشاءالله بچکار میکند مادر به دنیا می آورد. و فی صالح العامین 2 سال از نقطه یعنی شریعت، از نقطه انشاءالله خب مسئله فقهی تا 2.5 سال مادر برای ما شما چی میتید؟ شیر میتید. و شکر لی، میگد خدا برای من شکر کن و با پدر و مادرش شکر کن، البته بازگشت شما به سوی من است. از این آیات معلوم می شود که البته مادر بسیار چکا میکند؟ زحمت میکشد، بسیار مشقت میکشد. یعنی ابو هریره روایت کرده حدیث است، امام بخاری مسلم، یک شخص آمد میگه نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم و سوال کردن که من کی را خدمت کنم؟ حدیث پیامبر اسلام تن که یعنی مادرت را. با سوال کردن که من کی را خدمت کنم؟ مادرت را. دفعه 3 هم سوال کردم من کی را خدمت کنم؟ مادرت را. و دفعه 4 پرسیدن، گفتم پدرت را. یعنی محدثا در شرح این حدیث میگن برای چی پیغمبر صلی الله علیه و سلم مادر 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 گفت؟ باعثش که یعنی مفسر گفتن 9 ماه در شکم ما شما را میبردارد و در وقتی مولود ما شما، تولد ما شما دست یعنی گریبانی به اجل میشود. مبادا اگر الله سبحانه و تعالی یعنی عمر ادا شده باشد، حتی در وقتی توشن چندین زنها را ما میدانیم که جان به حق تسلیم کردگی هستند. و میگه شما را به دنیا میارد، البته شبها خواب نمیرد، شما را میخوراند، میپوشاند، شیر میتید و هاکذا. از همین جهتایی که خدمت مادر بسیار است، یعنی پیغمبر صلی الله علیه و که شما مادرت را خدمت کن، مادرت را و دفعه 4 ان شاء الله خدا خواهد پدرت را. پیغمبر صلی الله علیه و 3 انسان‌های هستند که ویارد یعنی دوزخ نمی سوزوند. یکیش گفتن یک زنی که اطاعت شوهر میکند. کدام زنی که اطاعت شوهر میکند، شوهر از خود خوشنود میگرداند، از خودش خرسند میگرداند، البته الله سبحانه و تعالی دوزخ برای وی حرام میکند. و اینچنین یک فرزندی که میگه دائم در خدمتی کی است؟ پدر و مادر است. دائم ان شاء الله شب و روز خدمت پدر و مادر میکند و هم آتش دوزخ نمیسوزونده است. و سوم کسی که نمیسوزونده است که و یعنی چی باشد؟ بخیش و تباری
رشته خدا خواهد انشاءالله یعنی مهر و شفقت چکانده نکند. یعنی به عمک و تاغا و خاله و یعنی خواهر و دیگر دائم رفت و بیا داشته باشد، دائم در یعنی خدمت یکدیگر از حال یکدیگر خبر میگرفت که انسانم الله سبحانه و تعالی در آتش دوزخ یعنی عذاب نمیکننده است. یک انسان دید میگه دائم 6 دانه نان میخرید، دائم پیوسته ماها سالها اون انسان دائم نظارت میکرد. و یک روز میگه پیش رای همون انسان گرفت پرسید که برای چی برادر یک سوال دارم برای شما. گفت آره بگو سوال چی است. گفتم من از چند وقت است مشاهده میکنم شما فقط 6 نان میخرین خلاص، نه یعنی 7 تا نه 5 تا باعث اگر سیر نباشد میگفتین. گفتن سبب که میدانیفتن من این 2 نان 2 تاشا نفقه میکنم و 2 تاشا قرض میتیم و 2 تاشا قرضی ما ادا میکنم. گفتن این چی معنی دارد؟ گفتن 2 تا که من نفقه میکنم یعنی همسرم کتی یک جای میخورم چون که نفقه زن در بالای من است گفت. و 2 که یعنی قرض ما میتیم این پدر و مادرم نمیتیم که پدر و مادر در وقتی من خوراندم پوشاندم به این درجه رسوندن این قرضی ها ما ادا میکنم. و 2 که با قرض میتیم من این برای چی میتیم یعنی فرزندان میتیم چون که در آینده مثل پدرم این قرضی هاشون برای من گردونن. بینین بزرگانی اسلام بینین تا چی اندازه خدمت چی انشاءالله خدا خواهد یعنی پدر و مادر میکردن، تا چی اندازه خوشنودی آنها خرسندی آنها را بجا می آوردن. شاعر میگه گر شود خدا از تو خوشنود، سرمایه تو شود به تو سود، پیوسته در بندی رضای والدین باش تا که همه گناه تو شود نابود. اگر خواهیم که گناه هامون نابود شود، خواهیم که انشاءالله الله سبحانه و تعالی از ما و شما راضی شود، چون که رضا الله فی رضای والدین، غضب الله فی غضب الوالدین. راضی خدا در راضی انشاءالله پدر و مادره و غضب خدا در غضب انشاءالله پدر و مادره. عزیزان من البته ما این عمرهایی که اندک داریم 40-50 سال نسوزونیم، پیوسته دائم در خدمت آنها باشیم و آنها را از خود راضی گردانیم، شاد گردانیم. الله با خبرم از ما و شما همیشه شاد همیشه خرسند میشود. کسی که ناراضی کند از وی خدا ناراضی است، از وی خدا بیزار می شود. این دنیاتون برای اندک چیز گفته یعنی نسوزونیم، پیوسته خدمت آنها را بجا بیاریم. و در همینجا صحبت را با پایان می رسانیم. الله اگر فرصتیت با در آینده ها در موضوع های آینده اینچنین در خدمت پدر و مادر با شما عزیزان هم صحبت میشه. همیشه سربلند، همیشه الله نگهبانی ما و شما باشد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.